بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب. محمد سلیمان احمدزایی با یک جلسه جدید خدمت شما دوستا قرار دارم. از سایگون پیش از اینکه ما شما تسکبار کلش کار کنیم اول منیو رو براتون کلش هم میگم، بخاطر که بعضی چیزای دی منیو غیر فعال است که واسه تسکبار نشانش نمیده. اگر تسکبار کلش رو بخونیم بعدن بعضی آپشن ها رو کار میکنیم میبینیم که باز دوباره تسکبار بعضی بٹن ها یا زیاد شده یا کم شده. او بدلیل همین تری منیو یا تسکبار پراپرتی میباشه. در بخش اول از این ما شما یک چیز به نام آدرس داریم. آدرس تو کار میکنه اینجا مثل این سرچ ور یک باکس دیگه ایجاد میشه. این زیادتر برای ما شما اپلیکیشن ها را آدرسش برای ما پیدا میکنه، یا یک فایل مثلا پدش اگه بخوایم پیدا بکنیم از زیادتر میتونیم ما شما کار انجام بدیم. مثلا ما شما یک برنامه رو نوشته بکنیم، در مثال ورد، اکسل یا هر برنامه‌ای که نوشته بکنیم. سابقه رقم بود که یک سجستشن نمیداد، آل سجستشن میده، فقط دو حرف صرف نوشته میکنیم. مثل سرچ ور خودش یک سجست میکنه. قبلا ایتو نبود، قبلا باید کامل نوشته میکردیم. مثلا سر اکسل که کلیک میکنی اکسل باز میکنه برات. در پولی از این به اساس آدرس، مثلا که ما از اینجا کارا میکنیم مثلا اکسل به اساس، یعنی ما آدرس فایل نمیبینیم و اگر سری رن ما شما باز میکنیم این شکل است. مثلا در رن که میم باید نوشته بکنیم اکسل، فقط در رن باید کامل نوشته بکنیم. اگر حرفشون کم و زیاد شده کار نمیده. ویندوز کی آر شارتکت رن است. از اینجا باز یک ویژگی در زمانی که ما یک پروگرام باز میکنیم با ما شما آدرسش هم میتونیم داشته باشیم در جایی که سیو شده. مثلا ما شما اف نوتپد بریم ببین از جایی که ما ورد باز کردیم، مثلا اکسل باز کردیم، خودمون فولدرش برای ما شما نشان میده از کجایی رو اوپن کردیم، یا یک فایل رو که باز میکنیم. مثلا اینجا بریم برش بگیم من نوتپد کار دارم، این ریسنت لیستش است، آخرین پروگرامای باز شده. مثلا نوتپد بخوایم باز کنیم دایرکتلی نوتپد باز میکنه، خیلی آدرس سافت هم برای ما شما اونجا معمولا نشان میده. خب باز چیزی قابل استفاده نیست، بخاطر که سرچ داریم، رن داریم، تا از رن هم فعلا قدر که استفاده نمیکنه در ویندوز 10. چیز به نام لینک داریم. لینک فعلا اینجا کار نمیکنه. باز یک تریک داره که امروز چیز باز براتون میگم. امروز مایکروسافت اج که رسیدیم، یک وبسایت رو که باز میکنیم لینکش مثلا از اینجا میتونیم، مثلا ما شما داخل مایکروسافت اج میریم، بعضی از وبسایت ها رو اونجا چی میکنیم، در فیوریت اد میکنیم. باز بعد از طریق لینک کلیک میکنیم، مثلا کلیک میکنیم میگم ما در فیوریت مثلا یوتیوب اد کردیم، هر زمان از این دایرکت یوتیوب کلیک میکنیم یوتیوب باز میکنه. خب باز اونجا باز در بخش اج که رسیدیم براتون میگم اینو کاف کنیم، لینکس نشون نمیده. چیز به نام دسکتاپ داریم. دسکتاپ مثلا برای ما شما در حقیقت دسکتاپ خودش یک فولدر است. باز داخل از فولدر هر چیزی که سیو میشه در روی اسکرین کامپیوترمون رو نشان میده. اگه ما خواسته باشیم همون فولدر دسکتاپ در حقیقت برای ما از اینجا نشان بده. بعضی‌ها چیکار میکنن؟ آیکون دسکتاپ خود میگن بیربار نباشه، اینو آف میکنن، اما آیکون دسکتاپ میخواد مثلا از اینجا قابل دسترس قرار بده. باز می تول بار می دسکتاپ واسه که کلش این از اینجا میتونه قابل دسترس قرار بده. این فولدر که اینجا داریم مثلا ویندوز 10 سی پلاس پلاس کنترل پنل. خب خلاصه چیزی که اونجا دارم باز میتونه از خود اسکرین مثلا می آیکوناش چی میکنه آف میکنه، مثلا اصلا اینجا نشان نده برش، اما هر آیکونی که کار داشت مربوط به دسکتاپش البته می از اینجا امور از اینجا باز میکنه. واتساپ، ورد، هر چی که من اونجا داشتم، مثلا یک فولدر داشتم اونجا به نام انیمال پتس، این داخل از این عکس‌ها به درخت از اینجا میتونیم عکس‌ها رو قابل دسترس قرار بدیم. اگه نمیخواستیم خب میگم مثلا دسکتاپ نباشه و آیکون دسکتاپ رو پس نشان بده. اگه کدام فولدر مورد علاقه خودمون، کدام فولدر مخصوص میخوایم اینجا شارتکت بسازیم، ما میشه کلیک راست میکنیم، نیو میریم، نیو تول بار میریم. هر فولدر که خواسته باشین، مثلا باش میگیم که من درایو دی یک فولدر دارم، مثلا فون این تبلت، مثلا بودی بیلدینگ، میگم این فولدر رو برام مثلا شارتکتش بیار، لینکش بیار، اوکی میکنیم. حالا ما به اون فولدر میخوایم برو، مثلا ما باید میرفتم دیس پی سی، بعد درایو دی، بعد مثلا کابل ای فلان فولدر برو برام دایرکتلی اینجا شکل شارتکت آورده. کل اون مکسایی که در بینش هست کلیک بکنیم، مثلا یکی از اون مکسا رو برام شما باز میکنه مربوط به اون فولدر چیزی که هست. اون اگر نمیخواستیم مثلا اینجا نشانش میده، اون بودی بیلدینگ این فولدر شارتکت ساختیم، آفش کنیم دیگه دیلیت میشه. هر فولدر خواسته باشم تو با این فولدر میتونین برین با نیوترال بار. تسکبار اولین چیزی که دست چپ بر معلوم میشه چیزی به نام سرچ است. این در کامپیوتری رقم نشان نمیده. در بعضی کامپیوترها هیچی میباشه، شکل آیکن میباشه، در بعضی کامپیوترها اصلا هیچ نمیباشه. این قسمت کلیک راست که میکنی میره به نام تری منیو هم میگن، به نام تاسکبار پراپرتی هم برش میگه. در این قسمت ما شما اول تعیین میکنیم که خود سرچ چی رقم باشه. اگر بگیریمش هاید اصلا هیچ نشانش نمیده سرچ. اگر بگیریم برش بگیم که نه به شکل آیکن باشه، یعنی باشه اما قدر سایزی کلان نباشه، یعنی زمانی که کلیک میکنم باز یک لیست باز شه، در غیر از او اصلا جای مثل باکس نداشته باشه. و اگر سیومیش انتخاب میکنیم شو سرچ باکس، باز اون مثل حالت دیفالت استاندارد ویندوز 10 نشانش میده. اینی که ما شما میکنیم شو سرچ هایلایت و هوور روز گذشته کار کنیم، فقط سر چیزی که ماوس پوینتر رو حرکت میکنه اتومات باز میشه. و هایلایت هم بعضی اوقات برای ما اینجا بعضی اپلیکیشن ها رو در بخش هایلایت نشان میده، یعنی اپلیکیشن هایی که مثلا میگه امکاناتش که خیلی زیاد استفاده میشه شما اینا رو باز بکنین شکل هایلایت اونجا نشان میده.
خب پس اگر نبود ما شما میایم یک کلیک راست میکنیم، از بخش سرچ رو چی میکنیم؟ آن میکنیم. قسمت سرچ ها کار کردیم. بعد سرچ یک چیزی داریم به نام نیوز این اینترست. این قسمت به نام نیوز و اینترست میگه. در اینجا برای شما هم اخبار یگان وقت شکل بسیار کوچک یگان وقت اینترنت وصل باشه هوورتیر شده میره، و هم برای شما آب و هوا را نشان میده. اگر بخوایم هیچ نباشه میتونیم برش بگیم turn off، هیچ اصلا نشانش نمیده. اگر بگیم نه باشه، خود تنها آیکنش باشه که اگر کلیک بکنیم باز بعد از بر ما نشان بده. اگر بگیم نه مثل پیشتر برای با دیتیل هم آیکن باشه هم کم که آب و هوایی که پارو نشان بده انتخاب میکنیم. این شکل که اینجا ما شما مثلا چیزی که داشتیم به نام reduce taskbar updates. اگه یان باشه مثلا دستاتی که اینترنت هم داشته باشیم کوشش میکنه که اینجا بر ما هر دقیقه اپدیت نشان نده، مثلا هر دقیقه اعلان تیر شه، هر دقیقه اعلان تیر شه، دیسترکشن ایجاد میکنه. باز میتونیم میره آن بکنیم که بگیم مثلا ولو که اینترنت هم وصل داشته باشیم فقط اون یک بار آب و هوا رو اپدیت کرد دیگه هر دقیقه مثلا اعلانات مختلف نبره، باز ریدیوس میکنیم اپدیت های تاسکبار. و اوورش پیشتر کار کردیم گفتم اگر آن باشه فقط ماوس پوینتر که سرش میاریم بدون کلیک کردن و باز میشه. در صورتی که غیر فعال باشه مثلا تا کلیک نکنم باید کلیک بکنیم و باز شود، در غیر از او باز نمیشه. خب بعد از اون شما خب میری با دیفالت هوور انتخاب میکنم چیزی که هست. یک چیز داریم شما شو کورتانا بتن، اینی قسمت آف آن بکنیم ببینید که کورتانا آف و آن میشه. باز بعدن وظیفه‌شال کار میکنیم چی است؟ شو تاسک بتن، اینی به نام تاسک بتن یک چیز دیگه داریم او را آن آف میکنه، او را آن میکنیم. یک چیز دیگه به نام شو پیپلز داریم، این قسمت یک چیز به نام پیپل اد میشه، ایرام آن کردیم. بعدن وظیفه‌ش میگم شو اینکس، اینجا یک چیز به نام اینک اضافه شد. و شو تاچ کیبورد. زیادتر کامپیوتری که تاچ اسکرین دارن زمانی که ما شو ایران میکنیم میره رقم کیبورد در روی صفحه میه. پیش از یک چیز ما داشتیم در ویندوزهای قبلی، در ویندوزهای بسیار سابقه یک چیزی که داشتیم به نام او اس که فشار میدادیم آن اسکرین کیبورد، این رقم اسکرین کیبورد میومد که ما یگان حرفای رو کار میداشتیم، یگان با ماوس میخواستیم تایپ بکنیم از استفاده میکردیم. اما فعلا چون کامپیوتر تاچ اسکرین هم شده بعضی اوقات مخصوصا بعضی کامپیوترهای لپتاپ های سامسونگ از بخی سرش همین خود اسکرینش از کیبورد جدا میشه مثل تبلت کار میکنه. باز مثل موبایل ورز مثل موبایل شما مثلا اگه کیبورد کار داشته باشین خود کلیک میکنید اتومات کیبورد میه. اینجا باز میره شما کیبورد کلیک میکنید بعدن تایپ میکنید از روی اسکرین دروش. یگان ویژگی دیگه هم داره، مثلا اگه تایپینگ ما ضعیف باشه، یگان الف باره، یگان حرفا را زمانی که ما شما نمیفهمیم، تا مثلا شما در ورد هستین این برنامه اکسس اینجا بیاریم. خب مثلا ما شما در برنامه ورد هستیم یک چیز رو میخوایم تایپ کنیم، تایپینگ ما ضعیف است یا بعض از کاراکترها رو میخوایم پیدا بکنیم، مثلا زمانی که آلت شیفت فشار میتیم لنگویج ما شما فارسی میشه، اینجا میبینید کل الفبای فارسی می با بعض کدایی که ما مثلا نمیفهمیم، بعض حرفایی رو که مثلا نمیفهمیم، یا اگه بخوایم میتونیم هم با تاچ اسکرین هم با ماوس میتونیم تایپ بکنیم. زمانی که مثلا شیفت انتخاب میکنیم میبینید بعضی چیزای اضافی مثل ریال و دیگه چون فارسی از واحد پول اینجا ریال می و بسیاری چیزا مثلا به اساس ایران می. در پولیزو اینجا مثلا بعضی ایموجیز دیگه پا هم میتونیم بگیریم، مثلا خب نظر به الفبای فارسی بعضی قوانین ریال و یپا داره، باز دری هم میتونین اد کنین اگه خواسته باشین در لیست لنگویج که رفتین برای فارسی دری اد میکنین، باز واحد پولش مثلا افغانی و بعضی چیزایی که مربوطه چیز هست رو براتون نشون میده. خب دیگه اینجا ما شما چی داریم بعد از شو تاچ کیبورد؟ اینجا ما شما چیز داریم به نام کاسکید شو ویندوز استکت یا ساید بای ساید یا شو استاپ. زمانی که ما چند تا ویندو رو باز داشته باشیم این برای ما شما دو حالت نشان میده. مثلا ما نوتپد مثلا ما یک چند تا اسکرین از نوتپد بازاریم، یک دونه پاورپوینت هم هست که ریکاردینگ داره. ما میخوایم مثلا کل این پروگرام‌ها رو در حالت نشون بده که همزمان کلش قابل دید باشن. ولی کلیک راست میگیم کاسکید که انتخاب کنیم این به شکل مثلا کاسکید نشون، کاسکید به انگلیسی تابوت میگه، کافن کاسکید، این به سیستم نشون میده به مقاوره. اگه بگیم نه مثلا کل اینا رو به شکل استک نشون بده، به شکل مستطیل ور نشون بده استک. اگه بگیم نه مثلا به شکل مربعی نشون بده، مربع ور مثلا 4 کنج کامل یک برابر باشه، یا میگیم نه استک باشه. شو دسکتاپ یعنی اصلا کلش مینیمایز بکنه، یا میتونیم پس دوباره بگیم شو اوپن ویندوز. این کار از این قسمت هم ما قبلا ما شما کار کرده بودیم که با کلیک کردن میتونیم انجام بدیم. بعد از اون ما شما یک چیز به نام تاسک منیجر داریم. تاسک منیجر زمانی که کلیک میکنیم فقط صرف اپلیکیشنایی که فعلا باز داریم رو نشان میده، مثل پاورپوینت، نوتپد. اصلا اینا بعضی اوقات از تاسک منیجر ما در حالات استفاده میکنیم مثلا اپلیکیشن هنگ مونده اصلا کلوز نمیشه، هر چی کلوز کلیک میکنیم اصلا نوشته میشه نات ریسپاندینگ، هیچ کلوز نمیشه. باز ما شما از اینجا مو اپلیکیشن انتخاب میکنیم یا کلیک راست میکنیم یا از برش میگیم اند تاسک، بزرگ بسته میکنیم، یعنی هر قدر هم که استک مونده باشه کوشش میکنیم که بخی از داخل تاسک منیجر رو بخی بسته بکنه.
به شکل دیتیل که مور دیتیل انتخاب کنیم تاسک منیجر به این سیستم باز میشه. این اپلیکیشن هستن که بک‌گراند پروسس فعلا اپلیکیشن که در بک‌گراند عمل زیر کار هستن، کار کرده رایستن، مثل گرافیک کارت ما و بعضی چیزای دیگه ریم در دیگه. و یا اپلیکیشنی که فعلا باز داریم رو نشان میدن. از اینجا میشه کلیک راست بکنیم برش بکنیم اند تاسک. هر اپلیکیشن عمل مثلا چقدر سی پی یو رو مصرف کرده ریس، چقدر داخل هارد دیسک دیتا را گرفته، میموری ریم ما رو چقدر مصرف کرده، این با دیتیل نشان میده. در بخش پرفورمنس مثلا نشان میده که سی پی یو ما شما و جی پی یو ما شما، سنترال پروسسینگ یونیت و گرافیکال پروسسینگ یونیت ما چقدر کار کرده رایست. در بعضی کامپیوتر دو سی پی یو داره، جی پی یو سی پی یو داره، در بعضی کامپیوتر تنها سی پی یو می داشته باشه. خب باز دیدیکیتد ریم از بسیار کم است، یعنی جی پی یو داره اما ریم دیدیکیتش وقتی که کم باشه باز قدری مفید نیست. در کل بعضی کامپیوترها که شما میخواین براتون میگه 2 جی بی دیدیکیتد ریم داره مثلا یا 3 جی بی، از مثلا بسیار کم است. کلیک راست که میکنین دیسپلی که میایین در اینجا ما شما چیز دارین در قسمت پایینتر اینجا به نام ادوانس سیتینگ و در اینجا یک چیز دیگه داریم به نام اداپتر سیتینگ. زمانی که میمسیم برای شما نشان میده که دیدیکیتد ویدیو میموری ما فقط 128 ام بی است و توتال گرافیک کارت ما 8 جی بی است، اما 128 ام بی از دیدیکیتد است، یعنی بسیار کم از دیدیکیتد باید مثلا حداقل 2 جی بی 4 جی بی 6 جی بی باشه. بازو کامپیوتر بسیار از لحاظ گرافیکی بسیار قوی کار میکنه برای اپلیکیشن های گرافیکی و اپلیکیشنی که مثلا هوی باشن گرافیکس، بازو جی پی یو بسیار درست کار میکنه. اما در کامپیوترایی که خب مثل کامپیوتر ما که مقدار فوکس هم بالای گرافیک کارت نبود، از خاطر جی پی یو ضعیف هست و ریمش هم دیدیم دیدیکیتدش بسیار کم بود. خب فعلا میموری ما شما ریم معامل چقدر در فعالیت است، چقدر کار کرده است، از 15 یا 16 جی بی ریم ما 3.7 فعالیت کرده است. مثلا فعلا هارد دیسک ما شما اچ دی دی اس یا اس اس دی اس، مثلا بعضا میگه هارد دیسک از معلوم که اس اس دی یا اچ دی دی که تکنولوژی جدیدش به نام اس اس دی میگه که بسیار فاست کار میکنه، داخلش چپ داره مثلا مثل هارد دیسک های سابقه قرار نیست. و سی پی یو ما شما مثلا چند گیگاهرتز است، چقدر کار کرده است و جی پی یو ما شما از کدام هست. خب به دیتیل میره معلومات میده. اپ هیستوری اپلیکیشنی که قبلا باز کردیم. در بخش استارت اپ میتونیم بعض اپلیکیشن ها رو اد بکنیم به سیستم بایوس. هر وقت ما کامپیوتر رن میکنیم اتومات باز میشه. بعض ویروس ها هم اینجا میاد اتومات که زمان ما کامپیوتر روشن میکنیم خودش اتومات باز میشه. یوزر ما شما این چیزا که عکس مرا نشون میده با یوزر دیتیل کل اپلیکیشنایی که معمولا در کامپیوتر ما داریم رنینگ یا استاپ هر کدامش که باشه و سرویسینگ. بعضی کماند که عمل در ویندوز رن شده است، مثلا عمل ویندوز که ما شما عمل استفاده میکنیم میلیونز لاینز اف کدهای بسیار زیاد در بک‌گراند کار کرده هستند. بعضشون رنینگ داره، بعضش استاپ است، خود کل کدها رو نشون میده با دیفالت. در حالت استاندارد فقط صرف این رقم اپلیکیشن ها رو برام نشون میده. هر اپلیکیشن کار داشته این تاسک. در صورت نرمال نیاز به این نداریم. در صورتی که هنگ مونده باشه باز میایم از اینجا رو بسته میکنیم. دیگه ما شما یه چیز به نام لاک تاسک بار داریم. تاسک بار اگر آف باشه لاکش میتونیم مثلا تاسک بار یگانه سایزش منحصر به نیاز تعیین بکنیم که چقدر باید باشه. حتی موقعیتش مثلا بگیم که مثلا تاسک بار ما طرف راست اسکرین باشه، طرف چپ در بالا. مثلا اگر از نظر به نیازش حال تاسک بار ما شما در بالا هست، استارت منیو ما از بالا باز میشه. چون که لاک نیست من هر طرفی انتقالم کردم میتونم. اما اگه میری لاک میکنم به ایمانه که دیگه کسی کار نمیتونه انجام بده. قسمت تاسک بار سیتینگ داریم. میره باز بعداً براتون میگم مثل که استارت منیو رو سیتینگش کار کرده میره خم تاسک بار از خود سیتینگ هم باز داره. و در اخیر از شما دوستای عزیز تقاضا میکنم که اگر ویدیوها براتون مفید قرار گرفته باشه برای حمایت از ما و رشد کانال ویدیوها رو لایک بکنین، کانال سابسکرایب بکنین. با امید دیدار در جلسات بعد و السلام.